ادامه ناامنی ها در هرات شهروندان این ولایت را نگران ساخته است. افزایش روزافزون ترور و قتل های هدفمند، سرقت های مسلحانه و اختطاف از جمله مواردی است که هنوز هم تهدیدات امنیتی بزرگ در هرات به شمار می رود و امنیت شهروندان این ولایت را تهدید می کند. در تازه ترین مورد جمعه گذشته چند سرباز پلیس در مرکز شهر هرات ترور گردیدند. شهروندان هرات نگران امنیت جان و مال خویش می باشند و مسئولین را به کمکاری در راستای تامین امنیتشان متهم می کنند. حالا پرسش های اصلی این هاست که ادامه ناامنی ها در هرات در پی کدام دلیل می باشد و عوامل عمده آن چیست؟ مهمترین تهدیدات امنیتی در حال حاضر در هرات چیست؟ و پرسش است در این که اگر این وضعیت تداوم یابد آیا شهروندان هرات امنیت نسبیشان را از دست نخواهند داد؟ در همین برنامه به پاسخ این پرسش ها و فراتر از آن خواهیم پرداخت. درود و وقتتان بخیر. شما بیننده برنامه وضاحت از زندگی در قیاس هستید. من غلام فاروق رحیمی هستم و مهمانان من در این بحث محترم عبدالقادر کامل آگاه امور سیاسی در هرات و محترم غلام حبیب هاشمی عضو شورای ولایتی هرات میباشند. مهمان عزیز خوش آمدید به بحث. آقای هاشمی میخوام بحث با شما آغاز بکنم. اینکه وضعیت امنیتی در حال حاضر در هرات چگونه ارزیابی میکنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام دارم به حضور شما و مهمان برنامه شما جناب کامل صاحب و بینندگان تلویزیون نگین اسلامی القیاس. خب من در قدم اول درود و دعا دارم بر روح طیبه شهدا، خصوصا شهدای اردوی ملی، پلیس ملی و امنیت ملی، کسانی که برای تامین امنیت مردم افغانستان خصوصا مردم ولایت هرات جانهای شیرین خود را دست میدم. متاسفانه در این اواخر وضعیت امنیتی ولایت هرات کمی نگران کننده که ما مزینه تشویش داریم. متاسفانه ما در بعض مناطق شهر هرات شاهد حملات مخالفین بر سر چک پوینت ها یا پست های امنیتی بودیم و در این پست ها یا چک پوینت ها ما از دست دادن بهترین جوان های خود، افسر های خود و سرباز های خود بودیم. متاسفانه این بر میگرده بر ضعف مدیریتی و یک مشکل عمده که امروز در ولایت هرات دامنگیر مردم هرات شده، باعث ناامنی شده، عدم هماهنگی بین ارگانهای نیروهای دفاعی مانه در ولایت هرات که باعث از این شده که امروز مخالفین یا دشمن به هر شکلی که دل از اونا خواسته باشه معاملات خصمانه خود خسر مردم ولایت هرات، خصوصا نیروهای دفاعی امنیتی ولایت هرات، خصوصا پلیس ملی انجام میدم. این برمیگرده که به خود کسانی که در رأس قرار دارم، چی قمندانی امنیه، چی امنیت ملیه و چی اردو قمندانی اردو 207 ظفر. زیادتر از این بحث ناامنی های ولایت هرات برمیگرده بر ارگانهای کشفی، کارهای اپراتیفی که متاسفانه در این قسمت من نمیفهمم در یا بودجه یا تخصیص و تشکیلی وجود نداره یا ضعف مدیریتی وجود داره یا بی‌تفاوتی و سلنگری ارگانهای کشفی رو نشان میده. در صورتی که در ولایت هرات به زیارت ما مخالفین داریم، نه طالب و نه داعش که او توانه و ظرفیت داشته باشن بتونن در مقابل نیروهای امنیتی اینا استقامت بکنم. اما گاهی وقت میبینید که قفلت یا بیتوجهی مسئولین چک پوینت یا پست امنیتی باعث از این میشه که اونا تامین امنیت که چی جانهای خود را دست میدن. امیدواریم که ما دیگه شاهد همچون حادثات یا اتفاقات در ولایت هرات نباشیم و از بزرگانی که در ولایت هرات در این راستا وظیفه دارم، خصوصا شورای نظامی ولایت هرات در رأس از اولی ولایت هرات قرار داره، توجه بیشتر در بخش مدیریتی و تنظیم امور خود می پست ها و اوزار داشته باشه. یک بحث مهم پیش می اینه که یک پست یا یک مقام یا یک قمندانی یا یک اوزه بر اساس نمو لیاقت و سند و منظوری و پیدو اینا برای افراد سپرده نمیشه. یا می بینیم که از بالا یا وکیل صاحب پارلمان وسیله از اونه، یا در سطح ریاست جمهوری یا معاون رئیس جمهور وسیله از اینه که یه آدم مدت ها سال ها در یک پست گماشته شده و
او توانایی و او استعداد مدیریت همو سایه تحت جغرافیا تحت تسلط خود خود نمیتونه تامین امنیت بکنه. ما رزوم از پشت ادمی برنامه شما اعلان میکنیم کسانی که همچون افراد رمایت میکنم اگر خیلی دوست دارم برم در همون جایی که خود از اونمو وظیفه و امکانات و برنامه دارم او را ببرم در همون جا او را مقرر بسازم. بخدارم که به پستایی که امروز حیات مردم به زوا بستی افرادی بیایه که هم تخصص داشته باشه و هم تعود داشته باشه هم مسلکی باشه و هم بتونه تامین امنیت برای مردم و ولایت ایراد و خصوصا کشور ما وجود بیاره که ما شاید هم چون برنامه در سطح کشور نبودیم همیشه این مشکلات ها وجود داشته، بس فساد وجود داشته، بس کمکاری ها وجود داشته، بس آیشه های باطه خود مسئولین وجود داشته که ما منصر همی امروز بس داشتیم که قرار دادی ها اتازر نیه که برای انمو قطعات یا ارگان هایی که قرار داد داره برای از اون آیشه های باطه برسان احتمالات بکنه. متاسفانه یک نفر 27 ولایت قرار داد داره، به هیچ ولایت مطابق به مو قرار داده که داره آیشه باطه ایرانمی سربازا و افسرا و مو ارگانه نمیرسانه. بله. اما در این قسمت هیچ نظارت و یا تفتیش و یا کسی نیاز وجود نداره که از او پرسون بکنه که برادر بر اساس قرارداد باید برنامه هایی که روی دست داری تم او رو عملی بسازی و آیشه باطه سربازا و افسرانی که به مربوط به تو میشه اونا رو اکمال بکنی. ممنون از شما. جناب آقای کامل، با توجه به اوضاعی کنونی امنیتی و اجتماعی هرات، مهمترین تهدیداتی که در حال حاضر و مشاهده میرسه تهدیدات امنیتی چه هست از شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض حرمت حضور بینندگان خوب شما، میمان حاضر در گفتمان امروز هاشمی سی با شما و همکاران تکنیکی شما. ببینید در ولایت هرات دشمنان مردم افغانستان چی از سلاح، چی از لحاظ سلاح و تجهیزات و جنگ افسرهای نظامی و چی از لحاظ روحیه و انگیزه و چی از لحاظ قدرت سازماندهی در او حدی نیستند که اینا بتونند یک ولسوالی ولایت هرات را یک واحد اداری را سقوط بدند و حضور فیزیکی خود حداقل برای مدت یک ساعت حفظ بکنند. خب یکی بحث ولسوالی هاست که یک تعداد ولسوالی ها در تهدید بلند امنیتی قرار داره، مانند ولسوالی های تازه تاسیس شده شندند به میترتی فارسی، ولسوالی کشک کنه، ولسوالی های اوبی، پشتون زرقون، گلران. اینا در تهدید بلند امنیتیه که تا جایی که به نیروهای امنیتی ارتباط میگیره اینا در طی سال گذشته ده ها عملیات تصفیه‌ای را اندازی کردن و در ولسوالی های پشتون زرقون، در ولسوالی فارسی، در ولسوالی چشت و این ولسوالی ها تونستن که از وجود مخالفین و مسلح دولت به طور مقطعی اینا را پاکسازی بکنند. ولی از اونجایی که نیروهای امنیتی نمیتونن تا در اونجا حضور فیزیکی خود حفظ بکنند، بعد از بازگشت دو مرتبه به قرارگاه ها و گارنیزیون ها میبینه که با سر و کله مخالفین مسلح دولت پیدا میشه و امنیت رو به چالش میکشه. چیزی که مردم هرات رنج میده بیشتر نمی ترور ها، اختطاف ها و سرقت های مسلحانه است که شما از هر شهروند اگر پرسان بکنیم وقتی که از خانه بیرون میشه فکر میکنه که شاید به روز روشن همون موبایل از یه دست از این ربوده شوه. حتی میگه که نزدیکترین دوستای ما دیروز یک تلفن بسیار عادی به دست از بود، وقتی پرسان کردم گفت برادر من تلفن هوشمند خود جرات نمیکنم که ایر به جیب خوب بکنم و به داخل شهر گشت و گذار بکنم. من میهراسم که همی از طرف افراد مسلح ای سرقت نشه. بنان من فکر میکنم که یک برنامه منظم و یک کارشیوی مؤثری تا هنوز روی دست گرفته نشده و اگر برنامه هایی هم به خاطر تامین امنیت روی دست گرفته شده بیشتر عاطفی بوده، مقطعی بوده، مسلحتی بوده
بنان هرات به عنوان پایتخت فرهنگی افغانستان، قطب اقتصادی و قطب صنعتی هرات و افغانستان و مرکز یک زون ایجاب میکنه که عمود دید و نگاه حکومت وحدت ملی و حکومت مرکزی نسبت به این حوزه بسیار مهم دید از اینا اصلاح بشه. و ای که چرا این پدیده های مانند اختطاف و ترور و اینو میتونه با حیات خود که مکان ادامه بده عوامل بسیار متعدد میتونه دخیل باشه، یعنی اهداف سیاسی، اهداف استخباراتی، اهداف جنایی، اهداف اقتصادی، تنش‌های خانوادگی، برخوردهای یا تنش‌های قومی و ده ها عنصر دیگه، مداخله کشورهای همسایه، ده ها عامل دیگه میتونه دخیل باشه. که ما فکر میکنم از آن جایی که مردم هرات یک مردم بسیار صلح دوست هستند و اینا همکار نیروهای امنیتی هستند و ایرر برو اثبات رساندند، اگر اصلاحات در ساختارها بیایه و اگر در خود کمیت پلیس به عنوان تنفیذ کننده قانون اگر در کمیت از یک افزایش پیدا بشه، ما فکر میکنم که سطح جرایم تا حدودی کاهش پیدا میکنه. مگر ما همین روند حوادث و رخدادهای امنیتی ولایت هرات را از سال 85-86 به این طرف که ما تعقیب میکنم، همین پدیده کماکان تونسته که باید خود ادامه بده. گاهی گرفت بلند بوده، گاهی گرفت پایین بوده و با باور ما تا زمانی که این عوامل به صورت بسیار اساسی از طرف نهادهای تحقیقی ای تحقیق نشه و ای ریشیابی نشه و همو علت و اسباب موجبی از این شناسایی نشه و به دسترس رسانه ها و مردم قرار نگیره، بنان این پدیده میتونه به حیات خود ادامه بده. بنان امیدوار هستیم تا نیروهای امنیتی ما همانطور که هاشمی صف فرمودند، پلیس، اردوی امنیت ملی، قوات های امنیتی، قلردوی 207 ظفر و سایر نهادهایی که به ارتباط تامین امنیت در ولایت هرات و در حوزه کار میکنند، اینا در انسجام، در هماهنگی، با یک گروهی مسئولیت پذیری بیشتر اینا بتوانند روی برنامه ها و کارشیوه های کار بکنند که همی گرفت تا حدود کاهش پیدا بکنه. ولی من فکر میکنم تا زمانی که عوامل، منابع و ابزارهای تولید کننده بران و امنی در افغانستان و من جمله در حوزه غرب وجود داشته باشه، این پدیده میتونه که مکان به حیات خود ادامه بده. بله، ممنون شما. جناب هاشمی صاحب، علت های عمده ای که باعث ناامنی هرات شده از دیدگاه شما چی هست؟ چون که در صحبت های پیشتر هم اشاره داشتم، میخوایم مفصل به این موضوع بپردازیم و سهم مخالفین حکومت مخالفین دولت در ناامنسازی هرات چقدر می‌دانید و این ناامنی‌ها از سوی چه کسانی صورت می‌گیره؟ خب من به تاییدی صحبت‌های جناب کامل صاحب باید بگم که ما افغانستان، مردم افغانستان و کشور ما افغانستان با 5 کشور همسایه مشترکات آبی داره. با ترکمنستان، تاجیکستان، ازبکستان، ایران. خب هر وقت بحث ایمار یک بند میشه، مار کردن آبا میشه، شما میبینید که واکنش تخریبی کشورهایی که مشترکات آبی دارن قرار میگیریم. این نامنی ها را هدف مندانه و سیاسی میدانیم؟ خب میتونیم سر از یه ما بحث داشته باش که یعنی زمانی که حکومت افغانستان میخواه کابار مار بکنه، صداجور کنه، بندار ایمار بکنه، مورد واکنش های تخریبی کشورهای مشترک قرار میگیره. نتنو یک کشور همه کشورهایی که ما مشترکات آبی داریم. امروز بر علاوه از اون که از آب استفاده میکنم، انرژی را هم به سر مفروش میرسونم. و میتونیم زیادتر نظر مثلا از این بحث مثلا از این باشه که این هم میتونه تاثیرات منفی خود خود داشته باشه. از یک طرف دیگه بحث پروژه تپیه فعلا بحث استملاک عرضی که مربوط به پروژه تپی میشه، پروژه تپی یک پروژه سرنوشت ساز برای مردم افغانستان. خب شما میفهمین کشورهای که امروز به موضوع ناامنی افغانستان دخیل هستن، اونا که توان از اون دارم که این پروژه رو فرزن در افغانستان تطبیق دیده از زیر داشته باشن که در افغانستان این پروژه تطبیق بشه. ما میتونیم یک بحث ری داشته باشیم، بحث آب داشته باشیم، بحث پروژه های بزرگ داشته باشیم، پروژه تاب، تپی و دیگه پروژه هایی که ما داریم که اینا تطبیق بشه. خب اینا بر صورت تطبیق میشه، انشالله عملی میشه، منتها دستا برای جلوگیری از این و تخریب از این پروژه ها کار میکنه، این هم میتونه باعث نامنی باشه. یک بس برمیگرده بر خود ما.
بر خود مردمی که ما در محیط و منطقه و جغرافیا زندگی میکنیم، یک بحث برمیگرده بر مسئولین. یعنی مثلا در یک منطقه یا در یک جغرافیا یا در یک حوزه یا در یک ولسوالی اتفاقی میفته که یا یک برنامه یا حادثه رخ میده، مسئولین اینجا 100% مسئول است. اگه بس امنیت ولسوالی گذره از جمله ولسوالی های ناامن ولایت ایراد بده، الحمدلله امروز مردم از وضعیت امنیتی ولسوالی گذره بسیار تعریف خوبی دارن، از ولسوالی انجیل تعریف خوبی دارن از وضع امنیتی. پس اینجی کسانی که در رأس قرار دارم یا مسئولیت امنیتی امنیت رو دارم، اگر توانایی داشته باشم و صادق باشم و مسلکی باشم، میتونم امنیت تامین بکنم. که نمی دو ولسوالی مثال مال نشان داده که ولسوالی گذره مال شما، اگه پرسون کنی از طرف شرق قریجات ولسوالی گذره و طرف غرب، هم از تامین امنیت از امنیت فرزند موجود راضی هستن، همچنین در ولسوالی انجیل. اما متاسفانه در شهر ایراد، در متن شهر ایراد، بر علاوه از اینکه امنیت وجود نداره، سرقت، ترور، اختطاف، همه چیز وجود داره، حتی مسئولین امنیتی هم در امان نیستن. خود مسئولینی که تامین امنیت میکنم، خود از اونا هر روز میبینیم، شاهدیم که تلفات دارم. پرسش هم همینجاست آقای هاشمی، چرا در مرکز شهر با اینکه پاسگاه امنیتی هم در نقاط مختلف شهر وجود داره، ولی باز هم حتی خود نیروهای امنیتی هم در بسیار از موارد جانهایشون از دست دادن و نتونستن که تامین امنیت برای خودشون حتی بکنن، چرا در مرکز شهر؟ خب یک بس اینجه که من پیشترم گفتم که مشکل برمیگرده بر ارگانهای کشفی، استخباراتی و ارگان کارهای اپراتیفی. اینجا ما طالبای این شبی داریم، گروه های ارتباطی داریم که اینا اگه مدیریت نشه میتونه نتایج کارکرد از اینا باعث ناامنی ولایت ایراد کرده. اینا مدیریت به کار داره، اگر پروژه باید مدیریت بشه، اگه کارهای اپراتیفی باید اینا، اگه کار اپراتیفی و ارتباطی باید مدیریت بشه. متاسفانه اینا هم دست به دست هم داده که امروز دونسته که مردم ولایت ایراد را از نهای امنیت نگران بسازه. اینو باید مدیریت بشه. اینو نقاطی که سر از این باید کار بشه، توجه بشه. متاسفانه توجه نمیشه. خب کسانی که در پست ها قرار دارن، ما نمیگم بعض افراد خوبی هستن، آدم های درست و صادق هستن، برای مردم خوب خدمتگار هستن، اما بعض اوضاع بگم، ولسوالی ها بگم، شاید امو ظرفیت وجود نداشته باشه. شاید نمو کسی که اونجا رفته مدیریت درست نداشته باشه. این بر میگرده بر می ضعف مدیریتی یا مشکلات مسلکی که نمو کسی که در اونجا رفته مو توانه ایر نداره. بازم من نمیفهم علل و علت چیه. یک مسئولین جواب، یک جوابای مسئولین اینه که ایران فلانی حمایت میکنه، وکیل پارلمان حمایت میکنه، دفتر ریاست جمهوری حمایت میکنه، فرزن افراد متنفض حمایت میکنه. یک پاسخ از اینا، یک پاسخ مسئولین اینه که اینا حمایت میشن. ما از پشت دمی برنامه شما، از پشت دمی همی تریبون یعنی می کامره شما میگم که مردم ایراد دیگه بیشتر از این طاقت ندارم. اگر اینا میتونن برای مردم ایراد تامین امنیت بکنن، خوب مردم بگم. اگه این مردم جواب بدن، خود مردم تامین امنیت خود رو بکنه، خود مردم حاضر که امنیت خود رو بگیره. در صورتی که بدید تشکیل ناچیزه که پلیس داره، اردو هم کمی من امروز هم شکایت داشتم در جلسه نظامی که ما همراه مسئولین نظامی داشتیم، شکایت داشتم که ما شاهد کمکاری و کمتر همکاری نیروی اردوی ملی بودیم. ای مشکل به کجا برمیگرده؟ یعنی مشکل بر سطح رهبری و نمی کادر رهبری خود اردوی ملی یا قول اردوی ظفر برمیگرده؟ اگر مسئول یا قمندان قول اردوی در این قسمت علاقه مندی نداره، توجه نداره، بی‌تفاوته، که ما دادخواهی خود خور بکنیم. خب زیادتر این مشکلات ها برمیگرده بر ضعف مدیریتی از نظر من. اگر نی بزیش ایراد بزیش شرایطی نیه که دشمن اوز در توانایی داشته باشه امکانات و تجهیزات و مهمات و پشتیبان داشته باشه که بتونه مردم نگران بسازه و امنیت مردم زیر تهدید قرار تهدیدات وجود داشته باشه. اینج اگر افراد صادق مسلکی با تجربه در پستایی که نیازه در بعض اوضاع یا ولسوالی‌هایی که نیاز گماشته باشه، اطمینان میدم به شما تامین امنیت 100% وجود میاد، مردم میتونن در یک سال آرامش زندگی خود رو سپری. بله ممنون از شما آقای کامل. میخوایم دیدگاه شما رو هم در این زمینه داشته باشن. کیها مسئول بدامنی هرات هستن؟ علل خصوص در مرکز شهر هرات
با توجه به تعداد امنیتی که وجود دارد، ترور افراد متنفذ و نیروهای امنیتی و همچنین سرقت‌های مسلحانه موارد عمده ای که در سطح شهر حداقل شهروندان از او شاکی هستند، آیا ضعف در نیروهای امنیتی هست یا اینکه این تعداد شما هم بارمند هستن که هدفمندانه و سیاسی هست؟ ما فکر میکنم که شان عامل میتونه در نامنیهای ولایت هرات دخیل باشه. شاید تکراری باشه گپمه، از فقر سیاسی و فقر فرهنگی و فقر اقتصادی گرفته تا سیاسی شدن پستای امنیتی، تداخل کاری، تداخل وظیفوی، حضور گسترده متادین، حضور گسترده بیجا شدگان داخلی، مداخله کشورهای همسایه، ضعف و حاکمیت قانون، فساد گسترده شبکه‌ای و زنجیره‌ای و ده‌ها عامل دیگه. یکی از جمله عوامل فکر میکنم کمبود پلیس است که بارها ما ایره گفتیم. یعنی به اساس استانداردهای منطقوی برای هر 200 نفر باید یک پلیس خدمات ارزه بکنه به عنوان تنفیذ کننده قانون، کشف جرایم و تامین امن و نظم عامه که وظیفه این نهاده. یعنی برای هر 1000 نفر 57 نفر پلیس. که اگر شما نفوس ایران 4 میلیون نفر محاسبه بکنیم، ما 20,000 پلیس باید در ولایت هرات داشته باشیم که بتونه پاسخگوی نیازمندی های مردم هرات در راستای عرضه خدمات امنیتی باشه که متاسفانه کم است. و بارها این پیشنهاد از طرف پلیس هم شده، از طرف نتای مدنی هم شده، از طرف شورای ولایتی هم شده، پارلمان هم شده، متاسفانه گوش شنوا وجود نداره. و یک مسئله دیگه که قرار بود یک حوزه ششم به عنوان یک حوزه نمونه در داخل ایجاد بشه با تمام همو امکانات که این بوری کاغذ مونده. و از طرف دیگه شما میفهمید که ما درگیر یک جنگ پنهان و پیچیده استخباراتی هستیم. مخالفین و مسلح دولت یا کسانی که میخواند امنیت به چالش بکشند، این از مدرنترین شیوه ها به خاطر برهم زدن امنیت استفاده میکنند و اینا نقاط ضعف و سپذیر نیروهای امنیتی، خلاهای امنیتی رو شناسایی میکنند و از اون تاکتیک های عجیب و غریب استفاده میکنند. ما تا هنوز تو کامره های امنیتی در داخل شهر هرات نداریم در قرن 21 که بعدی وجود داشته باشه. مثلا یک تعداد تجار ملی و افراد بانفوذی که اینا در تعدید هستند، یا اینا مثلا زیر تعقیب پیگرد مخالفین مسلح دولت هستند که یا اینا باج بگیرن اینا رو اختطاف بکنند. با موتورای از اینا اگر مثلا نمود دستگاه جی پی سی اگر نصب شوه، افراد زود شناسایی میشه. یعنی همو سیستم رادیویی اختطافچی ها باید این در دستور کار قرار بگیره. و از طرف دیگه شما چی توقع دارین در ولایتی که اعمال اضافه‌تر از 60,000-70,000 معتاد همین جی افتیده هست؟ این مواد برای از اینا کی توزیع میکنه؟ خود از این بران آفرین است. مثلا 60,000 معتاد اگر هر کدوم روز از اینا نیم گرم مواد مخدر استفاده بکنن، تقریبا به هر روز 30 کیلوگرم، ما که حساب کردم به هر سال 11 تن میشه. و اگر 150 افغانی مواد مخدر بخرن، به هر روز 9 میلیون افغانی، 90 لک، به هر سال 3 میلیارد و 280 میلیون افغانی، یعنی بیش از 40 میلیون دلار میشه. این پول اینا از کجا میکنند؟ و از طرف دیگه من فکر میکنم که خو از سال 85-86 به این طرف هر سال وقتی که امو گراف جنایت و رویدادهای جنایی و تروریستی با وجه خود رسیده و سر و صدای مردم بلند شده، یگانه کاری که شده این بوده که قومندان امنیه یا امیر امنیت تبدیل شده. مگر دیدیم که هم یک تجربه مثبت و کارآمد نبوده. ما پیشتر گفتم که به ارتباط تامین امنیت ولایت هرات باید روی یک کارشیوه و پلان امنیتی مؤثر باید روی از این کار بشه. قومندان امنیه مثلا شورای ولایتی بخواه، ما مورد 400 نفر وکیل گذر داریم، ما شوراهایی داریم در ولایت هرات، ما یک مرتبه هم برای از اینا جلسه بشه و همو پیشنهادات از اینا باید به پیشنهادات از اینا توجه بشه، رسیدگی بشه به خاطر تامین امنیت. یعنی یکی از جمله عواملی که میتونه امنیت هرات رو تامین بکنه بس مردمی شدن امنیته، که خود مردم در تامین امنیت سهم بگیرند. مثلا یکی از کارها، یکی از راهکارها ایجاد اردوی منطقویه که در بسیاری ولسوالی‌ها و ولایاتی که ایجاد شده یک کارشیوه مثبت بوده که خود مردم به دلیل شناختی که از محیط و منطقه داشتند اینا امنیت تامین کردند و برای از اینا امتیازات هم داده شده. و از طرف دیگه شما میفهمیم که در ولایت هرات مشکلات دیگه هم وجود داره که من فکر میکنم کمی به گذشته برگردیم، حوادث بسیار دردناک در داخل شهر هرات عجیب و غریب اتفاق افتیده که ما چون برنامه نداشتیم همین پدیده تونسته باید خود ادامه بده. مثلا کم اگه ما به عقب بگردیم، ما به خاطر دارم که با همین شهر هرات به تاریخ 20 جد سال 94 یک واسطه زرنج
سه راکت یا موزایل یا بیم یکر از فاصله 150 متری به تعمیر ولایت هدف قرار داد و شلیک کرد. ما چون یک برنامه نداشتیم به خاطر جلوگیری از این، بعد از 4 ماه به تاریخ 3 جوزای سال 95 بعد از 4 ماه این دفعه همو زرنج پوشیده از جنگل از استقامت ولسوالی گذاره و مسیر سرک آمد به داخل پارک عبدالله ملکیار و پارک ترقی و از فاصله 200 متری تعمیر ولایت هدف قرار داد با استفاده شش فرمان راکت های بی ام یک یا موزایل. این سلاح ها و مهمات چگونه وارد شهر هرات میشه با توجه به اینکه در دروازه های ورودی هم نیروهای امنیتی حضور داره، اما چگونه وارد شهر میشه و حتی برای یکی از بزرگترین ادارات محلی حمله صورت میگیره؟ خو یکی از جمله عواملی است که شاید چک پوندای ما درست کار خانگی خود را به انجام نرسانند و از طرف دیگه شهر هرات شما میفهمید یک شهر بسیار پرنفوسیه و شوراهایی که به شورای هرات ترقندی، شورای هرات اسلام قلعه، شورای هرات قندهار، به اینجا باید ما دستگاه های داشته باشیم، دستگاه های اسکنر داشته باشیم و همون دستگاه های رادیویی مواد باشه، مواد منفجره، مثلا مواد مخدره، دستگاه هایی که سلاح و تجهیزات را کشف میکنه. بنابراین برای یک پلیسی که او با یک میلی کلاشنکوف مثلا به پستی نمبر یک استاده یا مثلا به تانک مولوی استاده یا یک نقطه دیگه استاده، وقتی که این قدر وسایل بیای برازی بسیار مشکله که این بتونه اینا را دونه دونه تلاشی بکنه و شاید اینا به طور ماهرانه اینا را بسیار جاسوسی بکنند که این توان پلیس خارج باشه. بنان استفاده از کامرهای امنیتی، استفاده از دستگاه های رادیو، مواد مخدر، سلاح و جنگ افزار، استفاده از کامرهای امنیتی این بسیار میتونه موثر باشه. بعد از اینکه دو بار تعمیر ولایت از توسط راکت های بی ام یک مورد هدف قرار گرفت به 20 جد سال 94 و 3 جوزای سال 95 که حتی در دور دوم یک تعداد از هموطنان ما شهید شدند، زخمی شدند و قسمت تعمیر ولایت هم خراب شد، کارشیوه ای بود که اداره مالی ولایت ایراد رفتند همون پارکر چی کردند؟ سنگ ماندند همون راه های ورودی به پارکر که دیگه وسایل به داخل پارک رفت آمد نکنه. خوششیرای ولایتی گفت یک کارشوی موثری نیست که ما پارکر بروی مردم بند بکنیم. چند روز بعد رئیس شورای ولایتی رفت همون سنگارو برانداخت. بنان ما یک دید و نگاه استراتژیک به خاطر تامین امنیت ولایت ایراد باید به وجود بیاید و از طرف دیگه یک انسجام و هماهنگی در بین نوتوی کشفی اطلاعاتی و استخباراتی ما به وجود بیاید، پولای اپراتیفی که به دسترس از یا قرار میگیره باید اینا به مردم حساب بدن که مثلا این پولا با کجا مصرف میشه، آیا روند توزیع یا مصارف همین پولا شفاف است یا نیست و تا جایی که به قمندانی امنیه ارتباط میگیرن همیشه گله دارن که در گذشته بریم ما پولای اپراتیفی توزیع میشده. اینا شاید ما شما از قمندان امنیه پرسان بکنیم بگه بعد چند سال به این طرف یک افغانی پول اپراتیفی به دست رسم قرار نگرفته. و از طرف دیگه چون ما درگیر یک جنگ پیچیده استخباراتی هستیم باید به توانمند ساختن ظرفیت های استخباراتی ما بسیار توجه شوه. به این معنی که حال مال شما بریم از قمندانی پرسان بکنیم اینا در بخش کشف شاید 5-6 نفر کارمند بیشتر نداشته باشند و این نمیتونه که این کار به درستی انجام بده. و از طرف دیگه اداری امنیت ملی هم شاید از او تشکیلی که در گذشته داشت او تشکیل از اینو شاید تنقیش شده باشه یا تشکیلی که پاسخگوی نیازمندی های مردم هرات در راستای ارزی خدمات امنیتی باشه شاید او تشکیل نداشته باشند. به هر صورت من فکر میکنم که اگر انسجام هماهنگی و تشریک مساعی در بین نیروهای امنیتی ولایت هرات به وجود بیه و اگر قمندانی امنیه ولایت هرات اینا بتونن کمیشن نظریات و دیدگاه های مردم رو به خود داشته باشن، شورای ولایتی رو داشته باشن، وکلای گذر داشته باشن، امنیت تامین میشه. همین کسانی که امرو در داخل شهر ایران دست به جنایت میزنند یا اینا دست به سرقت های مسلحانه میزنند یا ترور میکنند یا اختطاف میکنند در مجموع به خاطر بدام ساختن هرات اینا نقش دارند، اینا خود توسط بشقا پرنده از کدام سیاره دیگه به اینجا دیسان نمیشه. خب این اولادای همین مردم هستند دیگه. یک نفر وقتی که فرار میکنه حتما به خانه میره، یک نفر وقتی که یک میخواد که یک عمل خائنانه داشته باشه میخواد امنیت رو چالش بکشه یا کدوم من یا مواد منفجره رو بیاره خویی حتما از یک خانه بیرون میشه. بنان مردم باید همراه نیروهای امنیتی همکاری بکنند و از طرف دیگه نیروهای امنیتی هم باید همون بیداری و هوشیاری سیاسی خود حفظ بکنند. یعنی بارها اتفاق افتاده که نیروهای امنیتی امنیت خود گرفته نتونستند. مثلا چند روز پیش موتور ترافیک میره بدم دروازه خراسان مارکت استاد میشه، این خبر نداره که با موتور از این بم مین چسبکی چسبانده شده.
دیدیم که انفجار کرد تقریبا 10 نفر از هموطنان ما اینو زخمی شدند. یا بارها اتفاق افتاده که موتر اردوی ملی آماده به داخل شهر آماده، اینا رفتن پشت سودا که بره خود سودا بخرن، یک دم یک آدمی آماده یای مین از قبلا جا به جا شده، یک مین چسبکی چسبانده. ده ها حادثه رو ما به خاطر دارم که وقت نیه برای شما بگم، دیدیم که اینجا یک حادثه شده نه. یا مثلا یک پلیس به یک چک پوینت حادثه که چند روز پیش رخ داد به سایت تانک مولوی، اینا مصروف تلاشی بودند، خود دشمن بسیار با آسانی میای اینا رو میزنه و دست به جنایت میزنه و اینا رو شهید میکنه. بنان وقتی که نیروهای امنیتی ما خود از اینا در بعضی مواقع نتونن که امنیت خود حفظ بکنند، دیگه مردم شاید زیاد توقع نداشته باشه. ولی ما کار نیروهای امنیتی به معنا نیست که ما کار نیروهای امنیتی رو نادیده میگیریم. همین قومندانی امنیه هرات با همین کمبود پلیس و همین تشکیلات موجوده که وظیفه اصلی پلیس اصلا جنگیدن نیست، به پلیس به خاطر جنگیدن آموزش ندیده. یعنی بزرگترین نشانه ثبات سیاسی در کشور وقتی که پلیس با یک دنده با یک چوب در بین مردم کار خود انجام بده و زینف از اینو تنفیذ قانونه، کشف جرایمه، تامین امن و نظم عمومیه. همه پلیس با تمام مشکلاتی که داره بیشتر از 30 عملیات مشترک شرکت کرده، در طوری که بیشتر گفتم در ولسوالی فرسی، پشتون زرقون، اوبی، ولسوالی تازه تاسیس شده شندان در بعضی قسمت ها. و اینا در طی همین 8 ماه گذشته چیزی که قمندان امنیه گفت به تاریخ 3 قوس سال جاری اضافه تر از 6200 نفر افراد در به جرایم گوناگون، افراد متهم و افراد مشکوک و مزنون را دستگیر کردند که از این جمله تقریبا 600-560 نفر کسانی بوده که اینا به ارتباط سرقت های مسلحانه دستگیر شده و اضافه تر 230 قبض سلاح را اینا کشف کردن، ضبط کردند. یعنی از این کرده بیشتر من فکر میکنم که اگر ما پلیس چی بکنیم، انتقاد بکنیم، چون ما زیاد انتقاد کردیم، ما فکر میکنم زیاد نتیجه بخش نباشه. امیدوار هستیم که شورای ولایتی، مردم هرات، نوتهای مدنی اینا بعد همون پیشنهادات خود به مرکز ایراد بکنن به ارتباط انواع چالش و مشکلاتی که فرارای پلیس وجود داره و نیروهای امنیتی ما وجود داره، بعد اینا را انعکاس بدن، دادخواهی بکنن تا به خاطر تغییر وضعیت نو نگاه حکومت مرکزی نسبت به تامین امنیت ولایت هرات اصلاح بشه. ممنون از شما جناب هاشمی سپهر. کارکرد نیروهای امنیتی و خاصتا پلیس در هرات چگونه ارزیابی میکنین و به عنوان نماینده مردم در شورای ولایتی آیا از کارکرد نیروهای امنیتی و خاصتا پلیس راضی هستین؟ و بخش دیگر سوالم این هست که آیا فکر میکنین که رهبری نیروهای امنیتی و پلیس خاصتا نیاز به تغییرات داره؟ خب پیش از اینکه ما به سوال شما پردازم، یک موضوع میخوام یادآوری کنم که مشکلاتی که امروز دامنگیر مردم در شهر هرات شده، یک بحث موترهای ویشیه یا موترهای خلاف دست افغانستان، خلاف قانون افغانستان، که امروز متاسفانه به شکل پرزه به وارد کشور ما یا وارد شهر ما میشه از طریق ریاست گمرک اسلام قلعه. اینا به شکل پرزه به داخل کانتینرها میه، به داخل شهر ایران تخلیه میشه، بسته‌بندی میشه، به سر مردم فروش رسانده میشه. یا شبانه چند اراد موتر به شکل غیر قانونی از طریق بندر میردود اینا وارد ولایت ایران میشه. اینا هم بیشتر هم نظم شهر به هم ریخته، هم نظم ترافیک و هم باعث ناامنی در ولایت هرات شده که ما بارها گفتیم که اینا باید جمهوری باشه، به شکل جمهوری باشه، کم مردم متضرر نشم و هم جلو ورود غیرقانونی از اینا گرفته باشه. اینا از طریق دفترهای راهنما به اسناد مجوز خود تاییدی قضای دولت به سر مردم فروش رسانده میشه. تا زمانی که قانون تطبیق نشه، تا زمانی که تخلف و تخطی و خودکامگی جلوگیری نشه، شما نمیتونیم در یک محیط، در یک جغرافیا امنیت و آسایش خوبی داشته باشیم. زمان ما از سطح رهبری نیروهای دفاعی امنیتی اظهار رضایت میکنم که اینا قانون تطبیق بکنم، مطابق به قانون عمل بکنم. متاسفانه تخطی ها و غیر قانونی ها در ولایت ایراد دست به دست هم داده که امروز مردم ایراد از نهی تخطی ها و قانون شکنی ها هم متضرر شده و هم از لحاظ امنیتی مردم نگران و پریشان ساخته مردم هست. خب اگر قانون تطبیق بشه، اگر کسانی که مجری قانون هم اینا قانون تطبیق بکنه، تطبیق کنم، ما به شما میگم هم امنیت وجود میای، هم جلو فساد
گرفته میشه، اگه فساد جلوی گرفته نشه فساد کاهش پیدا میکنه. متاسفانه امروز در ولایت هرات شرایطی وجود آمده که مسئولین خود خود برات میدم به شکل از اشکال صحبت های میکنن که مقصر ما نیم یا ارگان های عدی و قضایی مقصر میدانن یا مسئولین بلندپای و حکمتی مقصر میدانن، میگه خلا و مشکلات در مرکز وجود داره باعث ناامنی شده. شکایت از نوی فرزن به شما بگم تشکیلات خود خود دارم و از نوی اکمال و عایشه باطی خود خود دارم. من به نظر من تا زمانی که افراد متخصص، افراد مسلکی، از افراد با تجربه، از افراد پاک، ساده، خدمتگار در پستای کلیدی که هسته خصوصا نیروهای دفاعی امنیتی گماشته نشه، شما شاید امنیت و آسایش و از بین بردن فقر و ناامنی اینا در ولایت ایران بخواد بیدید. یعنی از دید شما در حال حاضر نیاز به تغییرات در سطح رهبری نیروهای امنیتی در هرات وجود داره؟ در سطح رهبری مشکل حل نمی کنه. رئیس معارف تبدیل شد، مشکل معارف حل نمیشه. به شما مال من طریق رسانه شما میگم مشکل وقتی حل میشه که مجازات و مکافات باشه. اگر کسی یک فعالیت میکنه باید او تقدیر بشه، اگر کسی تخطی میکنه باید او مجازات بشه. متاسفانه امروز بعضی از مسئولین پلیس یا مسئولین نیروهای دفاعی امنیتی بر علاوه کار خود کار ارگانهای عدلی و قضایی یا کار حقوق میکنن، مصرف کارهای حقوقی هم، کارهای اقتصادی هم. ای تا زمانی که در این قسمت یک اجراعات قاطع برای جلوگیری از تخطی ها از اینا وجود نداشته باشه، شما نمیتونیم کلمی به شکل اساسی در یک محیط یک منطقه قانون تطبیق بکنیم. علل و علت زیادتر سر از اینه که یا کسانی که در رأس قرار دارم یا در قانون شکنی ها از اینا سهم دارم، دست دارم، حمایت میکنم، یا خود از اونا سلنگری میکنم یا ضعف مدیریتی دارم. این برمیگرده برمی مدیریتی رئاسات رهبری که هر کس که میخوای باشه، شخص پیش ما مهم نیه، مطرح نیه، هر کس که میخوای باشه. امروز ما نیاز به امنیت داریم، نیاز به آسایش داریم، نیاز به آرامش داریم. امروز کسانی که آمدم تالیف اجرا کردم، حرف به جا آوردم، تعهد دادم، سوگند خوردم که ما خیانت نمیکنیم، تخطی نمیکنیم، قانون شکنی نمیکنیم. ما میبینیم که این چیزی که اونا تعهد کردم و مطابق با اون تالیفی که اجرا کردم وظیفه خود رو انجام نمیدم. خلاف قانون اسلام، خلاف قانون فرزند اساسی کشور، قانونهای نافذه کشور، خلاف وظیفه خود رو عمل انجام میدم. تا زمانی که اینا مطابق با اون لایه وظایف خود رو مطابق با قانون عمل نکنم، اینا نمیتونم موفق باشم. سخرشون بس از این یکی اینا از طریق ارگانهای از دیگه زهی تحت پیگرد قرار میگیرم، الاز از این که اینا در بکران برمی زندگی خود خو یا می سابقه کری خود خو اینا چانس های از دست میدم. تاسفانه اینا به حق خود خود جفا میکنم. اینا وقتی میتونم که برای مردم افغانستان خدمات ارائه کنم که اینا مورد تقدیر مردم قرار بگیرم. متاسفانه من نمیتونم هیچ کدوم از اینا مورد بعضی افراد هستم، من میتونم افراد صادقم بین پلیس ما هست، در اوزا هست، در ولسوالی ها هست، تامین امنیت کرده و چندین اوزا رو میتونم مال به شما بگم، نام نمیگیرم، چند ولسوالی رو میتونم بگم که افرادی هستم که بتونستم اون ظرفیت و توانایی رو داشتم هم تامین امنیت کنم، هم مردم از اینا راضی باشه و هم مردم هم کار باشه. تا زمانی که مردم هم کاری نکنه مسئولین امنیتی نمیتونم که تامین امنیت بکنم. امروز متاسفانه بین مردم و بین نیروهای امنیتی یک فاصله خلاب وجود آمده. همین تک عدم هنگی بین نیروهای امنیتی وجود داره، عدم هنگی بین مردم و بین نیروهای امنیتی هم وجود آمده. تا زمانی که یک عدم هنگی بین از اینا وجود نیایه، مردم احساس مسئولیت نکنم، مردم همکاری نکنم، امنیت تامین نمیشه. ممنون از شما. جناب آقای کامل، به عنوان آخرین پرسش کوتاه اشاره بکنید که اگر وضعیت جاری در هرات، شرایط امنیتی که در حال حاضر وجود داره و تعهدات که در حال حاضر جریان داره ادامه پیدا بکنه، ادامه این وضعیت رو چگونه ارزیابی میکنین، نتیجهش و اینکه کوتاه چند مورد بشه یادآوری بکنین که راهکارها برای تامین امنیت در هرات چی هست؟ راهکارهایی که شما پیشنهاد میکنید؟ راهکارها یکی از جمله عواملی که امنیت هرات را به چالش میکشه موجودیت سلاح در نزد افراد مسئول است، غیر مسئول است.
و اخیرا قومندانی امنی ولایت هرات یک تصمیم گرفته که باید تمام کارتای حمل سلاح که در نزد افراد و اشخاص و تجار ملی و سیاسیون و بعضی افراد متنفذه این از اعتبار باید ساقط بشه و برای از اینا کارت جدیدان توزیع بشه که این کارت ها از فلتر امو بخش مبارزه با توریسم وزارت داخله عبور کرده باشه که یک نفر واقعا تاجره که سلاح میگیره یا برای افراد از سلاح توزیع میشه جنگ افزار توزیع میشه یا این مستحق نیه. اگری باشه خیلی خوبه به خاطر از اینکه یک تعداد افرادی هستند که مال از این سلاح های دست داشته شاید به نفع ضد امنیت چی بشه برای امنیت استفاده بشه و یک مسئله دیگه که میتونه باعث تامین امنیت ولایت هرات شوه ای است که مردم هرچی بیشتر با نیروهای امنیتی باید اینا همکاری بکنند و یک مسئله که میتونه امنیت تامین بکنه ای است که باند از مسئولین حوزه های امنیتی و قماندانان ولسوالی ها که اینا کار خانگی خود به درستی انجام نمیدند اینا بنا به غفلت وظیفوی اینا باید مجازات بشن یعنی مطابق به قانون جزای جرایم علیه ضرورت مربی اینا باید مجازات بشن و همراه از اینا برخوردهای عاطفی و مسئولیتی صورت نگیره و یکی از مشکلات دیگه مرکزی شدن صلاحیت ها و تمرکز قدرته به این معنی که بسیاری افراد حتی ممکن باشه که اینا از طریق وزارت داخله بعضی پستار بخرند یا بعضی پستای مهم و کلیدی به دلیل فساد گسترده‌ای که وجود داره اینا خرید و فروش بشه و وقتی که یک نفر میه یا با ایسا قماندان امنیه یا با ایسا امیر امنیه یا یک حوزی امنیتی چونی از طرف وزارت داخله مقرر شده یا از طرف نماینده پارلمان با اثر اعمال یک زورمند یا نماینده پارلمانی تعیین شده این در برابر قماندان امنی هم دنکجی میکنه در برابر ولی هم دنکجی میکنه این پاسخگو نیست این فقط در برابر انمو ولی نیمت خود کسی که ایر تعیین کرده فقط در برابر انمو پاسخگو است بنان به باورمه وقتی که در یک حوزه امنیتی یک جنایت صورت میگیره یا بروز روشن دوکان سرقت میشه یا کسی به گلوله بسته میشه باید مسئول حوزه امنیتی مورد بازپرس قرار بگیره این تو نباشه که از طرف قماندان امنیه پیشنهاد بشه که یادم برکنار بشه باز بارها اتفاق افتاده که در ولایت ایراد یک نفر قماندان امنیه بوده یک پست بلند کار میکرده در بخش امنیتی برکنار شده باز دیدیم اگر قماندان امنیه ایراد بوده از اینجا باز قماندان امنیه مزار شده از مزار برفته قماندان امنیه پکتیا شده یا از اینجا وقتی که بیوازد که مجازات میشد باز رفته موین امنیتی وزارت داخله شده یعنی به فرهنگ معافیت از مجازات بعد نقطه پایان گذاشته شده و هر مسئول حوزه کسبی هر حوزه امنیتی که در ساحه کار ازی در اونجا رویدادهای ضد امنیتی رخ میده باید مجازات بشه مورد بازپرس قرار بگیره و اگر توان مدیریت را نداره باید استعفا بده خود از بی‌احترامانه بیا بگه من توان پیشبرد همین وظیفه را ندارم حاضر هستم به یک پست دیگه مثلا در بخش اداره یا مخزای لوجستیکی یا در بخش اداره قماندان امنیه چی بکنم ما کار بکنم و یک این وضعیت در حال چگون نگران کننده میدونه چقدر نگران کننده خب ادامه وضعیت واضح و شکار دیگه اما دیوارهای بی‌اعتمادی با گذشت هر روز در بین دولت مردان و در بین مردم زخیمتر میشه مردم باور و اعتماد خود نسبت به یک فردای بهتر دست میدن و یکی فلسفه وجودی یک حکومت یا دولت مسئله تامین امنیت شهروندانه یعنی مسئله تامین امنیت جسمی مال و ناموس مردم و حفظ نوامیس ملی جزء وظایف درجه یک و تاخیر ناپذیر یک حکومته وقتی که یک حکومت یک دولت نتونه که امنیت برای شهروندای خود چی بکنه تامین بکنه و دولت نیست دیگه فلسفی وجودی از اون زیر سوال میره و اینمی است که فرار سرمایه صورت میگیره مردم جوانای ما اینا مجبور میشن که فرار بکنند از کشور و فرار برقرار ترجیح بدن سرمایه گذاری کاهش پیدا میکنه و نمی سرمایه گذاری هایی هم که از طرف قرار از طرف بعضی نهادهای خارجی یا از طرف سرمایه گذاری داخلی سرمایه گذاری که در شرک صنعتی صورت گرفته واقعا دیگه تاجر باور خود دست میده به خاطر از اینکه خود تاجر یا سرمایه گذار یک پرنده شباهت داره یک پرنده شباهت داره یعنی پرنده در جای بر خود لانه تیار میکنه که پرنده از اون مسین باشه بنان وقتی که یک تاجر یک متشبث خصوصی یک سرمایه گذار وقتی که سرمایه از او مسئولیت نداشته باشه به چی از او اختطاف بشه و خود از این زیر تعقیب گروه های تبهکار و جنایتکار باشه
بنان بدون شک در تمام عرصه‌های سیاسی، اجتماعی، اقتصادی میتونه که تاثیرات و پس‌لرزای منفی خود را تداوم امنیت به جا بگذاره. ممنون از شما جناب محترم غلام حبیب هاشمی عضو شورای ولایتی هرات و محترم عبدالقادر کامل آگاه امور سیاسی از حضور شما در این برنامه و از اینکه به سوالات ما در این زمینه پاسخ دادین و سپاسگزاریم از همراهی شما بینندگان عزیز از اینکه این بحث را دنبال کردین. تا دیدار بعد، بدرود.